سلام، اولین بخش از تصاویر اصلی و علمی تلسکوپ فضایی اقلیدس منتشر شد و تو این ویدیو میخوام در مورد این تصاویر صحبت بکنم و اینکه به چه درد میخورن و قرار این تلسکوپ دقیقاً چی کار کنه. با من همراه باشید. تلسکوپ فضایی اقلیدس توسط سازمان فضایی اروپا طراحی ساخته شد و توسط موشک فالکون 9 شرکت اسپیس ایکس در اواسط سال 2023 به فضا پرتاب شد. این تلسکوپ یا تلسکوپ نور مرئی و مادون قرمز نزدیک به حساب میاد، یعنی با همون نوری که چشم ما میبینه تصویر میگیره و کمی هم با طیف مادون قرمز نزدیک به نور مرئی. ویژگی این تلسکوپ میدان دید زیادشه، یعنی این تلسکوپ قرار نیست روی نقطه کوچیکی از آسمون زوم کنه و چیزهای خیلی دور رو ببینه. برای همین هم نسبت به هابل و جیمز وب آینه خیلی کوچیکتری در ابعاد 1.2 متر داره. این تلسکوپ قراره تا جایی که میتونه سطح بیشتری از فضا رو پوشش بده و با دوربین 600 مگاپیکسلی که داره تصاویری وسیع ولی با جزئیات از فضا تهیه کنه. هدف اصلی این تلسکوپ تهیه تصویر از بیشترین تعداد کهکشانیه که میشه تو آسمون دید. برای این کار از کل فضایی که در اطراف زمین دیده میشه که توی این تصویر نشون داده شده، این بخش‌ها رو قراره عکس بگیره. دلیل اینکه این نواحی انتخاب شده و این نواحی وسطی رو قرار نیست تصویر بگیره اینه که این نواحی وسطی محدوده دیسک کهکشانی راه شیری خودمونه و ستاره‌های خیلی زیاد و گاز و غبار بین ستاره‌ای این محدوده رو به طور کامل پوشونده و اجازه دیده شدن کهکشان‌های زیادی در پس زمینه رو به ما نمیده. با اینکه در این نواحی هم میشه کهکشان‌هایی رو دید، ولی تعداد کهکشان‌هایی که دیده میشه به زمانی که برای عکاسی از این نواحی صرف میشه نمیارزه. بنابراین نواحی به طور کلی حذف میشن و فقط از جاهایی تصویر گرفته میشه که کهکشان‌های بیشتری نسبت به ستاره‌های داخل کهکشان خودمون توش دیده بشه. چند ماه پیش این تلسکوپ یک سری تصاویر آزمایشی برای نشون دادن قابلیتاش منتشر کرد که در مورد اونها توی این ویدیو صحبت کردم. حالا این تلسکوپ یه مجموعه از 260 تصویر از مأموریت اصلیش رو منتشر کرده که فقط 1% از کل فضاییه که قرار پوشش بده و این تصاویر رو فقط در طول 2 هفته گرفته که شامل سطحی بالغ بر 132 درجه مربع از آسمون میشه. ابعاد ظاهری چیزایی که ما تو آسمون میبینیم با واحد درجه اندازه‌گیری میشن، در واقع درجه قوسی، چون توی آسمون وقتی دو تا نقطه از هم یه فاصله دارن معلوم نیست این دو تا نقطه مثلا چند کیلومتر فاصله دارن، چند سال نوری فاصله دارن یا چند میلیارد سال نوری، بستگی به دور و نزدیک بودنشون متفاوته. ولی اندازه ظاهرشون تو آسمون یه چیزه. مثلا اگه شما دستتون رو به صورت کشیده جلوی خودتون بگیرید و به یک انگشتتون نگاه کنید، قطر اون انگشت به اندازه 1 درجه آسمون رو پوشش میده. مشتتون میشه 10 درجه و وجبتون بستگی دارین که چجوری ازش استفاده بکنید بین 20 تا 25 درجه از آسمون رو پوشش میده. حالا اگه ما یک مربعی تو آسمون فرض کنیم که طول و عرضش 1 درجه قوسی باشه، مساحتش میشه 1 درجه مربع. این تصویر اقلیدس 132 درجه مربع رو شامل میشه که برای درک بهتر میتونیم با اندازه سطح ماه توی آسمون مقایسه کنیم که میشه حدود 660 برابر سطح ماه کامل. این سطح تقریبا 3000 کل آسمون دوره زمین رو شامل میشه. ترکیب تمام این تصاویر جیمز وب یک تصویر 208 گیگاپیکسلی واحد از یک نقطه کوچک از فضا رو به ما میده. این تصویر فقط 1% از کل فضایی که قرار اقلیدس تصویر برداری کنه که توی همین تصویر تقریبا 14 میلیون کهکشان میشه دید. توی این تصویر 10 میلیون ستاره هم دیده میشه که مربوط به کهکشان خودمون میشن و جزء اهداف اصلی این تلسکوپ نیستن. ستاره های توی تصویر با پره های شیشتایی که از ستاره بیرون زده قابل تشخیص نسبت به کهکشان های پس زمینن. دلیل ایجاد این پره ها پراش نور در اثر عبور از کنار پایه هایی که آینه ثانویه تلسکوپ رو نگه داشتن که باعث میشه نور منابع نوری که قوی و نقطه‌ای باشن به این شکل پخش بشن و این پره ها رو تشکیل بدن که تقریبا توی تمامی تصاویر نجومی دیده میشن. کهکشان ها چون کم نورتر هستند یا اینکه نورشون متمرکز نیست و به صورت پخش شده است، این پره ها رو تشکیل نمیدن. این ابرهای آبی در واقع گرد و غبار و گازهای داخل کهکشان خودمون هستن که بهشون سیروس کهکشانی میگن، چون شبیه ابرهای سیروس روی زمین هستن. اینها با اینکه با شکوه هستن و زیبایی خاص
آسیب تصویری میدن، ولی در واقع مزاحم دیده شدن بخش اصلی هدف این تلسکوپ یعنی کهکشان های دوردستن. این لبه های دالبور تصویر به دلیل عکس های مربع شکلیه که کنار هم قرار گرفته تا این تصویر کلی درست بشه و در آینده با کامل شدن تصویر دیگه دیده نمیشه. ولی این قسمت هایی که وسط تصویری حفره های دیده میشه به این دلیل نیست که مثلا تصویر اون ناحیه گم شده یا نیست. اون قسمت‌ها ستاره‌های پرنوری بودن که نورشون میتونسته به ابزارهای تلسکوپ آسیب بزنه. برای همین از قصد از اون نواحی تصویربرداری نکردن. این تصویر ترکیبی از نور مرئی و مادون قرمزه که تصویر مادون قرمز با رنگ‌های معمولی رنگ‌آمیزی شده تا این تصویر نهایی رو تشکیل بده. منابع زردتر و قرمزتر سردتر و پیرترن و منابع آبیتر جوون و داغترن. با زوم کردن روی تصویر عظمت اون بیشتر مشخص میشه. اینجا یک خوشه کهکشانی که 680 میلیون سال نوری از ما فاصله داره به اسم آبل 3381 رو میبینیم. با زوم بیشتر روی این کهکشانهای مارپیچی ساختار مارپیچی اونها نمایان‌تر میشه و این دو کهکشان رو میبینیم که در فاصله 420 میلیون سال نوری از ما در حال برخورد با همدیگه و تبادل ستاره با همن. اینجا هم با زوم 600 برابر نسبت به اون تصویر اولیه یکی از 14 میلیون کهکشانی که توی تصویر اولیه ثبت شده بود رو با تمام شکوه و عظمتش و ساختار مارپیچیش داریم میبینیم. البته باید بگم این تصویر منتشر شده تصویر با رزولوشن کامل ثبت شده توسط این تلسکوپ نیست و صرفا برای رسانه‌ها اون رو منتشر کردن. تصویری که قرار از روش اطلاعات این کهکشان استخراج بشه به مراتب از این با کیفیت تره. این هم که در سایت ایسا منتشر شده مقدار زوم شده برای رسیدن به تصویر اون کهکشان رو نشون میده و اون رو با اندازه ظاهری ماه تو آسمون مقایسه میکنه. این تلسکوپ علاوه بر ثبت تصویر تک تک این کهکشان ها نور اونها رو توی طیف های مختلف تجزیه میکنه و در واقع با طیف نگاری قرمزگرایی اونها رو اندازه‌گیری میکنه. قرمزگرایی پارامتریه که از طریقش میشه سرعت دور شدن کهکشان و در نتیجه فاصله خودمون تا اون رو اندازه‌گیری کنیم که توی ویدیو زیادی در موردش صحبت کردم، مخصوصا این ویدیو که به صورت خاص در مورد قرمزگرایی توش توضیح دادم. با کمک این اطلاعات میتونیم مکان دقیق حدود 1.5 میلیارد کهکشانی که اقلیدس قراره در طول 6 سال رصد کنه رو اندازه‌گیری کنیم و باهاش کاملترین تصویر سه‌بعدی از فضای اطراف خودمون رو رسم کنیم که خیلی کمک میکنه به درک بهتر ساختار جهان، نحوه شکل‌گیری اون و از همه مهمتر رسیدن به جواب سوالات خیلی بزرگی در مورد ماهیت ماده تاریک و انرژی تاریک. خیلی ممنون که تو این ویدیو هم همراه من بودید. منتظر نظراتتون هستم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.